اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آقای مطهر سلام، خوب هستی شما؟ علیکم السلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. همه شما عزیزان خوب هستید؟ بله آقا. بله. شب همه شما دوستان بخیر. شب همه شما بخیر. شب شما من همه نیستم، من تنها هستم. بله. بله. خوب شما همه شما شام خوردید یا نه؟ نه خوردم. هوا چطور است؟ هوا خیلی گرم است. آقا مطهر سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شما داری چه کار میکنی؟ دارم سر کلاس هستم. نه بگو من دارم درس میخوانم یا سر کلاس هستم. خب شما هر روز شب ساعت چند میخوابی؟ بعد از نماز صبح. بعد از نماز صبح میخوابی؟ بله آقا. شب نمیخوابی؟ نه آقا، دخترم دخترم بله دخترم اذیت میکند. بله آه. خود ایشون چرا اینطوری؟ حالش خوبه؟ حالش خوبه؟ بله بفرمایید. بله آقا. حالش خوبه؟ بله الحمدلله. حالش خوبه یعنی؟ وہاں اس کی طبیعت کیسی ہے؟ ٹھیک ہے. بله حالش خوبه. الحمدلله. دعای شما. شکر پروردگار. خوبه خوبه. بله الحمدلله. ایشون چند ساله است یا بگین مثلا سنش چقدر است؟ سنش چقدر است یعنی؟ 5 ماه است. سنش 5 ماه است. دخترم 5 ماه. بله سنش یعنی سن آن، سن یعنی سن او چقدر است؟ 5 ماه است. ایشان چند ساله است؟ ایشان چند ساله نیست، ایشان چند ماهه است؟ 5 ماهه است. بله خوب. این بچه که کودک وقتی که نوزاد باشه اذیت میکنه. بله وقتی همه میخوابن ایشان بیدار میمانند. جب سب سوتے ہیں یہ بیدار رہتی ہیں. یعنی همینه دیگه، کودکی همین طور است. ولی انسان وقتی بزرگ می شود این همه زحمت هایی که پدر و مادرشان کشیدن فراموش میکنه. بله این همه زحمت هایی که پدر و مادرشان میکشن بله فراموش میکنند. متوجه هستی چی گفتم؟ بله آقا. همه متوجه هستی چی گفتم؟ بله. چی گفتم؟ بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو اپنے ماں پاپا کی زحمت کو بھول جاتے ہیں. ولی این دنیا یک روزی میفهمند. روزی میفهمند یعنی روزی ایک روز ایک دن. بله روزی میفهمند، ایک دن سمجھ آتا ہے. و مطهر شما در همان روزها هستی. شما در همان روزها هستی یعنی شما در همان روزها هستی یعنی بله آقای مطهر بله آقا. انسان بله وقتی بزرگ می شود زحمت هایی که پدر و مادرشان کشیدن فراموش می کند ولی روزی می فهمد. و شما در همان روزها الان شما در همان روزها هستی. آپ انہیں دنوں میں ہیں صبح کہ می فهمی پدر و مادرتان چقدر زحمت کشیدن. بله بله آقا. بله ببین الان شما تایید میکنی، الان شما تایید میکنی. این همین طور هیچ کس در دنیا نیست که این تایید نکند. وقتی شان پدر پسر باشه وقتی پدر میشه
و دختر باشه وقتی مادر میشه میفهمد که پدر و مادرش چقدر زحمت هایی کشیدن. بله آقا. وقتی بله. دختر شما بیدار میماند و باز هم شما نمیگید من میخوابم برو نمیگی، خوشحال میشی. باز هم وقتی شما مثلا کل روز بیدار ماندی، چند روز درست نخوابیدی، باز هم عصبانی نمیشی، باز هم عصبانی نمیشی. یعنی اب آپ دن رات بھی یا بہت دن سے بھی اگر صحیح سے نہیں سوئے ہوں گے، پھر بھی اگر آپ کی بچی آپ کو جگائے گی، باز ہم عصبانی نمیشی، پھر بھی آپ غصہ نہیں ہوں گے. بله آقا. بله باز هم عصبانی نمیشوی، خوشحال میشی. الان این در این روزها انسان میفهمد که پدر و مادرش چه زحمت هایی کشیدن. لذا ما از خداوند عالم، از خدای عظیم و پروردگار عالم دعا میکنیم که پدر و مادر همه کسانی که پدر و مادرشان حیات هستند، خدا به آنها حیات طولانی بده و آنها سالم بمانند و اونهایی که پدر و مادرش یا یکی از آنها از دنیا رفته باشه، خدا بهشان بیامرزد. الهی آمین. الهی آمین. چی گفتم من چی گفتم؟ میں نے یہ کہا کہ اب اس ٹائم ماں باپ اب سمجھ میں آتا ہے کہ ماں باپ نے کتنی زحمتیں اٹھائی تھیں. لہٰذا ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ وہ لوگ جن کے والدین زندہ ہیں، خدا ان کو لمبی عمر دے، سکون دے، اور جن کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک اس دنیا سے رخصت ہو گیا ہے یا دونوں یا ایک، ان کو خدا بخشے انشاءاللہ. الهی آمین. متوجہ شدیدیا نا؟ بلی. خیلی خوب. تحصیل فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بلی من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما بفرمایید شام ساعت چند میخوری هر روز؟ من شام ساعت 10 شب میخورم. شما میفهمی پدر و مادرتان چقدر زحمت هایی کشیدن؟ شما میدونی؟ بلی فهمیدم. بله من میدانم پدر و مادرم چه زحمت هایی کشیدن برای من. بلی. و باید ما هم از پدر و مادرم تشکر کنیم به خاطر اون زحمت هایی که برای ما کشیدن. خیلی خوب. شما بفرمایید. خیلی خوب. پریشب شما کجا رفتی؟ پریشب من نرفتم، در خانه هستم. بله پریشب من جایی نرفتم، من در خانه بودم. من پریشب جایی نرفتم. من پریشب جایی نرفتم یعنی میں کل رات کہیں نہیں گئی تھی، گھر پر تھی. من پریشب جایی بلی نرفتم، در خانه بودم. خیلی خوب. متوجه شدید همه شما؟ بلی. خوب. خب کائنات فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله خوب. شما داری چی کار میکنی؟ بله من خوب هستم. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید. شما فردا شب کجا میروی؟ من فردا شب جایی که نمیروم. امشب شما کجا هستی؟ امشب من در خانه هستم. قبل از چهارشنبه چند شنبه است؟ از چهارشنبه سه شنبه است. شما بفرمایید. شما نشانی خانه‌ات را بگید. شهر لکھنؤ، نزدیک گھنٹہ گھر، خیابان خانم درگا دیوی، مہتاب باغ، بلاک نمبر 81/803. خیلی خوب. شما ساعت چند مدرسه میروی و ساعت چند برمیگردی؟
من مدرسه نمیرم. شما چه کار میکنی باز؟ من دانشجو هستم. بله؟ من دانشجو هستم. دانشجو هستی؟ دانشگاه میروی؟ بله من دانشگاه میرم. بله. شما بفرمایید بعد از خواندن نماز شما چه کار میکنی؟ بعد از خواندن نماز من غذا میخورم. غذا میخورم. خیلی خوب. نشاط فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ بله. شب شما بخیر. صدای شما چقدر ضعیف است. مشکل اینترنتی داری یا مشکل موبایل داری؟ نه. الان خوب شد، یعنی حالتون خوبه؟ بله. بچه‌تون چطوره؟ هم خوبه. خیلی خوب. الان یعنی بچه شما خوابیده یا بیداره؟ بله خوابیده. به همین خاطر شما خیلی کم بله یواش صحبت میکنی. بله بله. ببین این هم نشاط فاطمه هم میفهمد. الان نشاط فاطمه هم در همون روزهایی است که انسان میفهمد که پدر و مادرش چه زحمت هایی براش کشیدن. متوجه هستی نشاط فاطمه؟ بله. نشاط فاطمہ بھی انہی دنوں میں ہے جب یہ سمجھ پا رہی ہیں کہ ان کے ممی پاپا نے ان کے لیے کتنی زحمتیں اٹھائی ہیں. بیبی نگاہ کن بچهش الان خوابه ولی چون بچه بیدار نشود یواش صحبت میکنند. ببین چقدر در کلاس یواش صحبت میکنند نشاط فاطمه. یواش یعنی دھیرے دھیرے آہستہ. یواش صحبت میکنند یعنی دھیرے دھیرے آہستہ. بله دھیرے دھیرے بله آهسته دھیرے یواش صحبت میکنند. ببین چقدر انسان باید چقدر از مادرش تشکر کند. انسان باید چقدر از مادرش تشکر کند. انسان کو اپنی ممی کا کتنا شکریہ ادا کرنا چاہیے. ببین الان نگاه کن نشاط فاطمه الان یواش صحبت میکند. چرا؟ چون به خاطر اینکه بچهش بیدار نشود. ولی خیلی خوب. ما باید از همین در امام سجاد علیه السلام در کتاب در رساله حقوق چی فرمودن؟ امام سجاد فرمودن و قبلا مثلا اول امام سجاد اون زحمت هایی که مادر میکشه بیان میکنه، ترسیم میکند. بعد در آخرش میگه انسان باید به همین مقدار از مادرش تشکر کند. انسان کو چاہیے کہ اسی مقدار میں اپنی ممی کا شکریہ ادا کرے. وہاں بات چی میں فرمایا بھی دونی چی میں فرمایا بات بھی فرمایا انسان نہیں تواند تشکر کند تا وقتی کے کمک و توفیق از طرف خدا نباشد. یعنی تا وقتی کے توفیق و کمک از طرف خدا نباشد انسان نہیں تواند از مادرش تشکر کند. متوجه شدید یا نه من چی گفتم؟ نه من نگفتم، امام سجاد گفتن. فرمودن چی فرمودن؟ بھلے اگر رسالت الحقوق امام سجاد نے پہلے جو زحمت ممی اٹھاتی ہیں وہ زحمتیں پوری حدیث میں گنائی کیا کیا کرتی ہیں. اس کے بعد آخر میں کہا انسان کو چاہیے اسی مقدار میں اپنی ماں کا شکریہ ادا کرے. اور وہ یہ شکریہ کر ہی نہیں سکتا جب تک خدا کی مدد نہ ہو ساتھ میں. اب سمجھے کہ ماں کی زحمتوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے بھی خدا کی لامحدود طاقت کی ضرورت پڑتی ہے، ورنہ ادھر ادھر کی مدد سے خدا ماں کا شکریہ بھی ادا نہیں کر سکتا. نگامی فرمائے چقدر نقطے نقطے یعنی پوائنٹ چی نقطے دارا کہ انسان از مادرش بخواد تشکر کناد. اگر انسان بخواد از مادرش تشکر کناد، اگر انسان اپنی ممی کا شکریہ ادا کرنا چاہے تو اس کمک خدا نیاز دارد، خدا کی مدد چاہیے اسے یہ کام کرنے کے لیے. بله باید از مادرمان پدر و مادرمان بله هر نیشه هر وقت تشکر کنیم و آنها را اذیت نکنیم، اذیت ندیم. متوجه شدید همه شما؟ بله ناگید که این کلاس فارسی بود ببین الان این کلاس اخلاق شروع کرده، اخلاقی کلاس شروع کردی اس نے. نه اینا من فارسی صحبت میکنم. سکینه سلام، شما خوب هستی؟ بله سلام، من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟
أنا خوبا خانواده شما چه خبر؟ خانم خوب هستن. شما داری چیکار میکنی؟ دارم با شما صحبت میکنم. خب شما درس خواندی؟ بله درس خواندم. شما بفرمایید شما 3 شب قبل کجا رفتی؟ 3 شب قبل نمی رفتم. نه نرفتم. 3 شب نرفتم. قبل من جایی نرفتم. جایی بله. جا کے بعد جو یا ہے وہ کون سی یا ہے؟ جایی نرفتم. کہیں نہیں گئی تھی. نه اینجا نگاه کنید، همه متوجه هستن یا نه؟ نگاه کنید مثلا 3 شب قبل 3 شب قبل من جایی نرفتم. دیروز ما چه خواندیم؟ دیروز ما انواع یا خواندیم. انواع یا در فارسی، یعنی فارسی کی میں یا کی قسمیں. بفرمایید این یا کدام یا است؟ بله صدای من میرسه به همه شما؟ بله. بله بفرمایید این یا کدام یا است؟ چه کسی میگوید؟ کسی میدونه؟ جای نسبت وحدت. بله معنی کنید میفهمید. ترجمه کیجئے سمجھ جائیں گے. قبل من جائی نہ رفتم. جی بله. 3 رات پہلے میں کہیں نہیں گئی. کہیں نہیں، کہیں جگہ کسی جگہ نہیں گئی. کسی جگہ یعنی یا نسبتی یا نسبتی نکرے کسی کوئی کہیں کسی جگہ. بولے یا نکرے یا وحدت یعنی ایک جگہ نہ دی گئی. ایک جگہ نہیں ہے یہاں. جائی کسی جگہ نہیں گئی. کسی نکرے کا مطلب ہے عام کر دیتا ہے اس ورڈ کو. کسی جگہ کسی. بل ان یا نکرے است یا نکرے. من 3 شب قبل جائی نہ رفتم. میں 3 رات پہلے کسی جگہ نہیں گئی. کسی. اور اگر یہ ایک ہوتی تو کیا تو میں 3 شب قبل من جائی رفتم. میں ایک جگہ گئی مثلا جائی رفتم. ولی یا نکره است. یا شناسه آقای مطهر یا شناسه در آخر فعل است. ورب فعل کے آخر میں آتی ہے یا شناسه. خوردی، رفتی، نشستی. یا شناسه در آخر فعل است. در آخر فعل. بله. و یا نسبت یعنی جب نسبت دینی ہو. مثلا ایران ایرانی اہل ایران. علوی یعنی علی کا چاہنے والا اہل بولے ہندی اہل ہند. وہ یا ایک نسبت ہے. خوب سکینه شما بفرمایید شما هر شب ساعت چند میخوابی؟ من هر شب ساعت 12 میخوابم. خیلی خوب. شما شام خوردی؟ نه الان نخوردم. شما خوردی؟ نه من شام نخوردم. خیلی خوب. شما بفرمایید سال گذشته شما کجا بودی؟ پارسال شما کجا بودی؟ صدای شما نمیرسد. پارسال شما کجا بودی؟ صدای من میرسه به همه شما؟ بله آقا. بله ایشون مشغول الان میرسد. بفرمایید شما پارسال کجا بودی؟ من پارسال کجا بودم؟ در ده بودم. در ده بودم. خیلی خوب. سیدہ گبرانی سلام. شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. شما داری چه کار میکنی؟ الان درس میخوانم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستن ممنون. شما شام ساعت چند میخوری؟ من شام ساعت 11 میخورم. شما دیشب کجا رفتی؟ من دیشب بازار رفتم. دیشب بازار رفتم. فردا شب کجا میروی؟ فردا شب جایی که نمی روی. جایی نمی روم. جایی نمی روم. علی زهرا سلام. شما خوب هستی؟ بله آقا السلام علیکم. و علیکم السلام. خوب. شما داری چه کار میکنی؟ دارم با شما صحبت میکنم. شو خوب. مسافرت بخوانید. مسافرت. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیاری از مردم جهان در روزهای تعطیل به مسافرت میروند. دنیا کے زیادہ تر لوگ چھٹیوں کے دنوں میں سفر کرتے ہیں. در این روزها
در این روزها بیشتر جاده‌ها و خیابانها شلوغ و پرترافیک است. ان دنوں میں روڈ بله در این روزها این دنوں میں بیشتر جاده ها اکثر ہائی وے روڈ خیابان ها ہائی ویز شلوغ و پرترافیک است یعنی ہائی وے روڈ ہوتا ہے. بعضی از یعنی مردم پر رش اور ہائی ٹرافک ہوتے ہیں. بعضی از مردم با ماشین شخصی بعضی مسافر از مردم چرا بعضی از مردم بعضی از مردم یعنی بہت سے لوگ بعض کچھ بعضی با از ماشین مردم یعنی بعض لوگ بله بعض لوگ با ماشین شخصی مسافرت میکنند اپنی پرسنل گاڑی سے سفر کرتے ہیں و بعضی ہم بے دفترهای مسافرتی میروند اور بعض لوگ ٹریول ایجنسی جاتے ہیں. سے جاتے ہیں و بلیط ہواپیما قطار یا قطار اتوبوس نہ میں قطار میں نے قطار لکھوایا تھا آپ کو. قطار آقا قطار بله و بلیط هواپیما قطار یا اتوبوس میخرند اور وہ لوگ یعنی ٹریول ایجنسی جاتے ہیں اور وہ بس ٹرین اور یا مثلا ٹرین یا بس کا ٹکٹ خریدتے ہیں. خیلی خوب. تحصیل فاطمه شما بخوانید. احمد و خانواده‌اش هر سال 2 یا 3 بار به مسافرت می‌روند. احمد اور اس کے گھر والے ہر سال 2 یا 3 بار سفر پر جاتے ہیں. آنها در تعطیلات عید نوروز برای دیدن پدر مادر و بستگانشان به شہر ہمدان مسافرت می‌کنند. وہ لوگ عید نوروز کی چھٹیوں میں اپنے ممی پاپا اور رشتہ داروں سے ملنے کے لیے اپنے شہر ہمدان جاتے ہیں. به شهر همدان سٹی مسافرت میکنند جاتے ہیں. ودر روزهای ٹریول کرتے ہیں. ودر روزهای اول تابستان اور گرمیوں کے گرمیوں کے دنوں میں شروع دنوں میں حدود 4 گرمی ہے نا گرمیوں کے حدود 4 روز تقریباً برائے زیارت امام رضا به مشهد می روند. تقریباً 4 روز امام رضا کی زیارت کے لیے مشہد جائیں گے. آنها ہر سال در روزهای آخر تابستان به یکی از شهرهای زیبای ایران سفر می کنند. وہ لوگ ہر سال گرمیوں کے آخری دنوں میں ایران کے خوبصورت شہروں میں سے ایک شہر میں سفر کرتے ہیں. احمد و ہمسرش پارسال برائے مسافرت احمد اور اس کی وائف پچھلے سال سفر کے لیے احمد اور اس کی وائف نے مسافرت کے لیے ٹریول کے لیے پچھلے سال شہرهای اصفهان و شیراز را انتخاب کردند. اصفهان اور شیراز سٹی کو چوز کیا. آنها ابتدا به اصفهان رفتند و 3 روز در آنجا ماندند. بله آنها به اصفهان رفتند و 3 روز در آنجا ماندند یعنی معنی کنید آنها ابتدا یعنی شروع میں وہ شروع میں اصفہان گئے 3 دن اور 3 دن وہاں رہے. و سپس به شیراز مسافرت کردند اور اس کے بعد شیراز گئے. شیراز سفر پر گئے. این دو شہر از شهرهای بزرگ قدیمی و زیبای ایران هستند. یہ 2 شہر ایران کا بڑا پرانا اور خوبصورت شہر ہے. یہ دو شہر ایران کا بڑا پرانا اور خوبصورت ایک شہر نہیں 2 ہیں. یہ 2 شہر ایران کے خوبصورت پرانے اور بڑے شہروں میں سے ہیں. شہروں میں سے ہیں 2 شہر شہرهای بزرگ ایران کے خوبصورت پرانے اور بڑے شہروں میں سے ہیں. خوب. آقای کاشف شما بخوانید. خوب هستی آقای کاشف؟ جی من خوبم. سلام خوبی. شما بخوانید از اینجا. وعلیکم السلام. آنها امسال به شهرهای تبریز و اردبیل می روند. وہ اس سال
تبریز اور اردبیل شہر میں جائیں گے. ان دو شہر دارائے کوہائی بلند و آب و ہوائی بسیار خوبی است. یہ ان دو شہروں میں بڑے یہ دو پہاڑ اور بڑے اچھی آب و ہوا رکھتے ہیں. اچھی آب و ہوا رکھتے ہیں. احمد با خانواده اش ابتدا به اردبیل می روند. احمد اپنے خاندان کے ساتھ شروع میں اردبیل جائے گا. وہ 2 روز آنجا می مانند. وہ 2 دن وہاں رہے اس کی گا. فیملی والے رہیں گے. احمد اپنی فیملی کے ساتھ 2 دن وہاں رہیں گے. بھلے آنها سپس با سپاس شہر تبریز سپس به شہر تبریز مسافرت می کنند. اس کے بعد وہ شہر تبریز کی طرف سفر کریں گے. احسن. خیلی خوب. آقای مطهر سلام شما بخوانید از اینجا. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیاری از مردم جهان در روزهای تعطیل و مسافرت به مسافرت میروند. زیادہ تر دنیا کے انسان زیادہ تر لوگ دنیا کے بہت سے لوگ تعطیل میں چھٹیوں کے دنوں میں سفر پہ جاتے ہیں مسافرت پہ جاتے ہیں. در این روزها بیشتر جاده‌های و خیابان‌ها شلوغ و پرترافیک است. ان دنوں میں زیادہ تر راستوں پر بہت زیادہ ٹرافک ہوتے ہیں. بعض از مردم با ماشین شخصی مسافرت میکنند. کچھ لوگ اپنے ذاتی گاڑی سے ذاتی کار سے سفر کرتے ہیں. و بعضی ہم طرحائے ٹریول ایجنسی کے کچھ لوگ ٹریول ایجنسی جاتے ہیں. ہاں. و بلیت ہواپیما قطار اتوبوس میخرند. اور وہ لوگ وہاں سے پلین ٹرین اور بس کا ٹکٹ بس کے ٹکٹ کو خریدتے ہیں. خوب. کائنات فاطمه کجا رفتن؟ بله بخوانید. شما اینجا هستی. من بخوانید. احمد و خانواده اش هر سال دو یا 3 بار به مسافرت می روند. احمد اور اس کے گھر والے ہر سال 2 یا 3 بار ٹریول کے لیے جاتے ہیں. آنها در تعطیلات عید نوروز برای دیدن پدر مادر و بستگان شان به شهر همدان مسافرت می کنند. وہ لوگ نوروز کی عید کی چھٹیوں میں اپنے والدین اور رشتہ داروں سے ملنے شہر ہمدان ٹریول کرتے. و در روزهای اول تابستان حدود 4 روز برای زیارت امام رضا علیہ السلام به مشهد می روند. اور گرمیوں کی شروعات میں تقریباً 4 دنوں کے لیے امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے مشہد جاتے ہیں. آنها هر سال در روزهای آخر تابستان به یکی از شهرهای زیبای ایران سفر می کنند. اور وہ لوگ ہر سال گرمیوں کی آخری دنوں میں ایران کے خوبصورت شہروں میں سے ایک میں سفر کرتے ہیں. احمد و همسرش پر سال برای مسافرت شهرهای اصفهان و شیراز را انتخاب کردند. احمد اور اس کی وائف پر سال پچھلے سال احمد اور اس کی بیوی نے پچھلے سال برائے مسافرت ٹریول کے لیے شہر اصفہان اور شہر شیراز کا انتخاب کیا. آنها ابتدا به اصفهان رفتند و 3 روز در آنجا می مانند. وہ لوگ
در انجام ماندن. وہ لوگ ان لوگوں نے شروعات اصفہان سے کی اور 3 دن وہاں رکے. نہ ابتدا شروع میں بے اصفہان رفتن اصفہان گئے ویسے روز در انجام ماندن و سپس به شیراز 3 دن وہاں رکے سے روز در انجام ماندن 3 دن وہاں رکے و سپس به شیراز مسافرت کردن پھر شیراز گئے مسافرت یعنی ٹریول کیا اس کے بعد سپس یعنی اس کے بعد به شیراز مسافرت کردن اس کے بعد شیراز ٹریول کیا. فرمائیے این دو شہر از شہرهای بزرگ قدیم و زیبای قدیمی و زیبای ایران هستند. یہ 2 شہر ایران کے بڑے پرانے اور خوبصورت ترین شہروں میں سے ہیں. بله احسن. بله خب نشاط فاطمه شما بخوانید. هستی نشاط فاطمه میتونید بخوانید؟ بله بخوانید. بله آنها امسال به شهرهای تبریز و اردبیل می روند. وہ لوگ اس سال شہر تبریز اور اردبیل جائیں گے. ان دو شہر دارای کوہهای بلند ان 2 شہروں میں بڑے شہر دارای کوہهای بلند بڑے اونچے پہاڑ کوہهای بلند اونچے پہاڑ و آب و ہوای بسیار خوبی است یعنی بہترین کلائمیٹ شہروں میں بڑے پہاڑ اور اچھا کلائمیٹ رکھتے ہیں. احمد و خانواده‌اش ابتدا به اردبیل می روند. احمد اپنے گھر والوں کے ساتھ پہلے اردبیل جائے گا و 2 روز آنجا می ماند اور 2 روز وہاں رکے گا. آنها سپس به شہر تبریز مسافرت می کنند. اس کے بعد وہ لوگ شہر تبریز ٹریول کریں گے. احسن. خوب سکینه شما بخوانید. بله جی. مسافرت بسیاری از مردم جهان در روزهای تعطیل به مسافرت می روند. زیادہ تر لوگ دنیا کے زیادہ تر لوگ چھٹیوں میں سفر کرتے ہیں. چھٹیوں کے دنوں میں سفر بے مسافرت می روند سب ٹریول پہ جاتے ہیں یعنی سفر پہ جاتے ہیں. در این روزها بیشتر جاده‌های و خیابان‌ها جی خیابانہ شلوغ و پر ترافک است اور ان دنوں میں بہت زیادہ روڈ پر اور سڑک جاتے ہیں اکثر سڑکیں اکثر راستے اور ہائی ویز شلوغ و پر ترافک است رش اور ٹریفک سے بھرے رہتے ہیں. پہلے بعضی از مردم یا با ماشین شخصی بعضی از مردم با ماشین شخصی مسافرت میکنند. کچھ لوگ کس سے اپنی گاڑی سے سفر کرتے ہیں. و بعضی ہم بے دفترهای مسافرتی میروند اور کچھ لوگ ٹکٹ کاؤنٹر پہ جاتے ہیں. و بلیٹ ہواپیما قطار یا اتوبوس میخرند یا تو ایروپلین کا ٹرین یا جی ایروپلین ٹرین یا بس کا ٹکٹ خریدتے ہیں. بله سیدہ گبرانی شما بخوانید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. احمد و خانواده‌اش ہر سال 2 یا 3 بار به مسافرت می روند. احمد اور اس کی فیملی ہر سال 2 یا 3 بار ٹریول کرتی ہے. آنها در سفر پہ جاتی ہے. آنها در تعطیلات عید نوروز برای دیدن پدر مادر و بستگانشان به شهر همدان مسافرت میکنند و در روزهای بله اور وہ لوگ عید نوروز کی چھٹیوں میں اپنے فادر مدر اور اپنی فیملی کے لوگوں کو ملنے کے لیے ہمدان سفر کرتے ہیں. و دو روزهای اول تابستان اول تابستان اور گرمیوں کے اول کی چھٹیوں میں شروعاتی دنوں میں حدود 4 روز برائے زیارت امام رضا به مشهد می روند. گرمیوں کے شروع کی چھٹیوں میں شروعاتی گرمی کے شروعاتی دنوں میں
गर्मियों के शुरुआती दिनों में तकरीबन 4 दिन ज़ियारत इमाम रज़ा की ज़ियारत के लिए मशहद जाएंगे آنها हर साल दर روزهای آخر تابستان به یکی از شهرهای زیبا ایران سفر میکنند اور وہ ہر سال گرمیوں کے آخری دنوں میں ایران کے ایک شہر میں سے ایران کے خوبصورت ایران شہروں میں میں سے ایک سفر کرتے ہیں. بخانی احمد و همسرش پارسال برای مسافرت شهرهای اصفهان و شیراز را انتخاب کردند. احمد اور اس کی وائف نے پچھلے سال سفر کرنے کے لیے اصفهان اور شیراز سٹی کو چوز کیا تھا. آنها ابتدا به اصفهان رفتند و 3 روز در آنجا ماندند و سپس به شیراز. وہ لوگ شروع میں اصفهان گئے اور 3 دن بعد آنجا 3 دن وہاں رکے اور اس کے بعد بے شیراز مسافرت کر اس کے بعد شیراز کی طرف سفر کیا. این 2 شهر از شهرهای بزرگ قدیمی و زیبایی ایران هستند. یہ 2 شہر ایران کے خوبصورت بڑے اور بزرگ شہروں میں سے ہیں. بڑے اور پرانے شہروں میں سے ہیں. بڑے اور پرانے. آقا نہال شما بخوانید آخر کی 3 لائن. وہ اردبیل میروند. وہ لوگ اس سال اور اردبیل سٹی جائیں گے. کوہهای بلند و آب و ہوای بسیار خوبی است. یہ دو شہر بہترین کلائمیٹ اور بڑے پہاڑ رکھتے ہیں. احمد و خانوادش ابتدا به اردبیل میروند. احمد اور اس کی فیملی نہ احمد با خانوادش احمد اپنی فیملی کے ساتھ اردبیل ابتدا یعنی شروع میں پہلے بے اردبیل میروند پہلے اردبیل جائیں گے وہ 2 دن وہاں رکیں گے. آنا صفت میں شہر تبریز مسافرت بھی کنند. اس کے بعد وہ تبریز مسافرت کریں گے. متوجہ شدید ہمیں یہ شما آل زہرا بلے بفرمائید آل زہرا شما بفرمائید در چه روزهایی جاده ها شلوغ و پرترافیک است؟ بله. در چه روزهایی؟ روزهای تعطیل جاده شلوغ و پرترافیک. بلے در روزهای تعطیلات نوروز عید نوروز. خوب علمین کالوانی سلام شما خوب هستی؟ سلام چرا دیر اومدی؟ خوبم شما خوبی آقا؟ منم خوب هستم ممنون. مشغول بودی شما؟ بله امتحان پسر شروع شد. امتحانات شروع شد. شما بفرمایید مردم با چه چیزهایی مسافرت میکنن؟ مردم با بعضی از مردم با ماشین شخصی مسافرت میکنن و بعضی هم به دفتر مسافرتی میروند و بلیط هواپیما اتوبوس یا قطار میخرند. تحصیل فاطمه احمد و خانوادهش هر سال چند بار به مسافرت میروند؟ احمد و خانوادهش هر سال 2 یا 3 بار به مسافرت میروند. بله آقای نهال آنها برای دیدن چه کسانی به همدان میروند؟ احمد و خانوادهش آنها برای دیدن چه کسانی یعنی مانا میکنی بله بفرمایید آنها یعنی وہ لوگ برای دیدن چه کسانی کن لوگوں سے ملاقات کے لیے به همدان میروند؟ برای دیدن پدر مادر و بستگانش به همدان میروند. بفرمایید احمد و همسرش پارسال به کجا مسافرت کردند؟
احمد انصرف پارسال بے شراز مسافرت شیراز کرتے ہیں. اصفهان مسافرت کردن. شیش آنا هر سال چی روزهایی به حرم امام رضا می روند، یعنی مانا کنید آنا هر سال چی روزهایی وہ کن دنوں میں ہر سال کتنے دن امام رضا کے حرم میں جاتے کتنے ہیں. دن 6 روزهایی یعنی کن دنوں میں چھ اول تابستان بلے در روزهایی اتحاد بلے اول تابستان بلے نگاہ کنید در روزهای در روزهای اول تابستان بله اینه در روزهای اول تابستان در روزهای آنها هر سال در اول روزهای تابستان به حرم امام رضا می روند. کائنات فاطمه احمد و خانواده‌اش چند روز در اردبیل می مانند؟ احمد و خانواده‌اش 2 روز در اردبیل می مانند. دیگه بفرمایید. بله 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 در ابتدا به اردبیل می روند و 2 روز در آنجا می مانند. بله نگاه کنید اینجا نگاه کنید مانند مثال باواجه بازی از جملے بسازید. بازی از کے ذریعے سے جملے بنانے بازی از کی پریکٹس کرائیے. آپ کو یاد ہے بازی از کے بعد میں نے ایک چیز بتائی تھی کہ بازی از کے بعد ہمیشہ جماعت آئے گا. نگاہ کنید طلب شهر مشهد درس بعضی از طلبه ها در شهر مشهد درس میخوانند. متوجه هستید همه شما؟ متوجه هستم. بله خب نگاہ بفرمایید مانند مثال باواجه بازیاس کے ذریعے سے مثال کی طرح آپ بھی جملہ بنائیں. نگاہ کنید طلب شهر مشهد درس بسازید بازیاس جملے بسازید بازیاس کے ذریعے سے جملہ بنائیے. بازی آواز آ رہی ہے میری آپ لوگوں کو پتہ نہیں؟ بھلے آقا بازیاس نگاہ کنید بازیاس طلبها ہمیں متوجہ بازیاس طلبها در شهر مشهد درس می‌خواندند. برق خواندن خوب نگاہ بھی فرمائیں متوجہ شدید یا نا؟ بھلے متوجہ خوب باقو جب کائنات فاطمه نشاط فاطمه نگاہ کنی یہ ہمیں متوجہ ہستان بله آقا. مثال شما هم با بازیاس جملے بسازید با واجه بازیاس یعنی بازیاس کلمے کے ذریعے سے جملہ بسازید. نگاہ کنید یہ بله دانشجو آقای نهاد شما متوجه هستید؟ کتابخانه مطالعه بفرمایید. دانشجو در کتابخانه مطالعه کنند. احسن بازی دانشجو ها چون بازی از بعد ہمیشہ جمع بازی از دانشجو ها در کتابخانه مطالعه میکنند. احسن میکنند بعضی از دانشجوها در کتابخانه مطالعه میکنند. شماره 2 دوست من قاره های اروپا زندگی زندگی
بازی از دوستانه بازی از دوستانه آسیه دوستان برای اروپا در قاره اروپا نگاه ایک کنید درست سیکنड فرمودی رکو دوستانم بازی درست از فرمودی دوستان دوستانم ولی دوستانم خوب نیست چرا اینجا ضمیر دوستان منفصل آوردن بعضی از دوستان من چون اینجا ضمیر منفصل آوردن ضمیر گسسته بعضی بعضی از دوستان ما بازی از دوستان من در قاره اروپا زندگی میکنن میکنند. بعضی از دوستان من در قاره اروپا اروپا زندگی زندگی قاره زندگی میکنند میکنند بله زندگی میکنن میکنند. متوجه شدید بله سه خانم بیمارستان کار بله آقا. سه خانم بیمارستان کار بله بفرمایید بازی از بعضی از خانم‌ها بعضی از خانم‌ها در بیمارستان کار میکنند بله بعضی از خانم ها در بیمارستان کار میکنند بعضی از خانم ها در بیمارستان کار کار میکنند. بله شماره 4 انسان ماشین شخصی مسافر انسان ماشین شخصی مسافر بفرمایید بعضی از انسان‌ها انسان ها به ماشین از ماشین شخصی بعضی از انسان با ماشین ناس ولی به با ماشین شخصی بعضی از انسان ها با ماشین شخصی مسافرت می کنند. احسن بعضی از انسان ها با ماشین شخصی مسافرت میکنند متوجه شدید همه شما یا نه بله بله آقا. بله این یک تمرین بود دیگه یکی دیگر هم هست جایگزین کنید جایگزینو این چی بود مانند مثال با واژه بعضی از جمله بسازید این بود ولی جایگزین کنید نگاه کنید ما بله ما ساعت 7 ما ساعت 7 سوار اتوبوس میشویم سوار اتوبوس می ما ساعت 7 سوار اتوبوس میشویم و ساعت 8 و ساعت 8 به مدرسه میرسیم جایگزین کرنا ہے جایگزین کس چیز کا استعمال ہے یہاں پر کس چیز کا استعمال ہے سوار می شود نگاہ کنید یہاں پر ساعت 7 یعنی سوار میشویم اور میرسیم سوار میشویم اور میرسیم مثلا نگاہ کنید مانند جایگزین کرنا ہے نگاہ کنید مسافران ہواپیما مشہد مسافران ہواپیما مشہد بله جایگزین کنید مسافران بله ساعت 7 هواپیما میشوند سوار هواپیما جایگزین کرنا ہے تبدیل کرنا ہے به مشهد می رسم نا دیگه مسافران میرسم یہاں پہ میرسم اس لیے تھا میرسیم اس لیے تھا کیونکہ ماں تھا بلے مسافران میں میرسم ہم تھوڑا ہی مسافران میرسم بلے مسافران ساعت 7 سوار هواپیما میشوند و ساعت 8 به مشهد میرسند میرسند مسافران جمع است میرسند مسافران بله نگاه کنید مسافران ساعت 7 سوار هواپیما میشوند و ساعت 8 به مشهد میرسند دو نگاه کنید دو کارگرها مترو کارخانه کارگرها مترو کارخانه بله بفرمایید
کارگرها ساتحت سوار مترو میشوند و ساعت 8 به کارخانه میرسند. خارخانے خارخانے نہیں ہوتا. خوب کارگرها ساعت 7 سوار مترو میشوند و ساعت 8 به کارخانه میرسند. میرسند. به کارخانه میرسند. سه آن کشاورز اسب بفرمایید. کشاورز اسب مزرعه. شوند. آن کشاورز وہ کساون بلی ایک ہے. میشود میشوام شوند. بھلے نہ شوند شواد ایک کسان ہے. بھلے شوند آن کشاورز ساعت 7 سوار اسب میشود ساعت 8 به مزرعه میرسد. وہ کسان صبح 7 بجے گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے اور 8 بجے کھیت پہنچ جاتا ہے. آن کشاورز ساعت 7 سوار اسب میشود و ساعت 8 به مزرعه میرسد. کھیت پہ پہنچ جاتا ہے 8 بجے گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے. جہاں من ماشینم دانشگاه من دانشگاه بفرمایید. من ساعت 7 من ساعت 7 سوار ماشین میشوام و ساعت و ساعت 8 به دانشگاه میرسم. من ساعت 7 سوار ماشینم میشوام و ساعت 8 به دانشگاه میرسم. میں 7 بجے اپنی گاڑی پہ سوار ہوتا ہوں اور 8 بجے یونیورسٹی والے پہنچ جاتا ہوں. ہمیں متوجہ شدن بلے آقا. کسی نیست کے متوجہ نہ شدے باشه کوئی نہیں ہے ایسا جو نہ سمجھ میں آیا ہو. ہمیں متوجہ شدن بلے متوجہ بلے دیگه رفت اندازی ها. نگاه کنید مانند مثال با واژه بعضی از جملے بسازی. جیسے انہوں نے مثال دی آپ بھی بعضی از کے ذریعے سے جملہ بنائیے. میں نے آپ کو بورڈ پر سکھا دیا اور جلدی جلدی پڑھتے ہیں. طلب شهر مشهد درس. بعضی از طلبه در شهر مشهد درس میخوانند. بعضی از دانشجوها در کتابخانه مطالعه میکنند. بعضی از دوستان من در قاره اروپا زندگی میکنند. میرے بعض فرینڈز یوروپ میں رہتے ہیں. بعضی از خانمها بھی در بیمارستان کار میکنند. بعض لیڈیز اسپتال میں کام کرتی ہیں. بعضی از انسانها با ماشین شخصی مسافرت میکنند. بعض لوگ پرسنل گاڑی سے سفر کرتے ہیں. متوجہ شدید؟ بله لطفاً جای بودیم کنید. ما ساعت 7 سوار اتوبوس میشویم و ساعت 8 به مدرسه میرسیم. مسافران ساعت 7 سوار هواپیما میشوند و ساعت 8 به مشهد میرسند. کارگرها ساعت 7 سوار مترو میشوند و ساعت 8 به کارخانه میرسند. آن کشاورز ساعت 7 بله سوار اسب میشود و ساعت 8 به مزرعه میرسد. من ساعت 7 سوار ماشینم میشوم و ساعت 8 به دانشگاه میرسم. متوجه شدید شما یا نه؟ بله آقا. فقط ایک باندھے با واجہ داخل کمان. یہ جو کمان کے اندر یعنی بریکٹ کے اندر جو ورڈز ہیں ان کے ذریعے سے کامل کنید فل کیجئے مکمل کیجئے. یہ من دروز قبل برائے خریدنے بلیغ به دفتر مسافرتی کی گفت میروم. رفتم آقا. بله ماضی ہے. رفتم ماضی. بله رفتم. دروز قبل من دروز قبل برای خریدن بلیط به دفتر مسافرتی رفتم. من امروز بعد از خواندن نماز به سالن غذایی میروم. آنها پارسال به ایران
آمدند آمدن و سال آینده به کشورشون برمیگردند. بله آنها پارسال به ایران آمدن و سال آینده به کشورشان برمیگردند. بله مادرم شستن لباسا آنها را اتو میزند. مادرم بعد از شستن لباس آنها تو میزند. مانا کنید میری ماں کپڑا بله نه اینطوری نگید مادرم قبل از شستن لباس آنها را اتو میزند. ایسا نہ کہہ دینا میری ممی کپڑے دھونے سے پہلے پریس کرتی ہیں. کپڑے دھونے کے بعد اسے پریس کرتے ہیں. بله شماره 5 ما قبل از خریدن ہم کپڑے خریدنے سے پہلے اسے چوز کرتے ہیں. بله آنها را انتخاب میکنیم. مانا کنیم من 2 روز قبل برای خریدن بلیط به دفتر مسافرتی رفتم. میں 2 دن پہلے ٹکٹ خریدنے کے لیے ٹریول ایجنسی گیا تھا. من امروز بعد از خواندن نماز به سالن غذاخوری میروم. میں آج نماز پڑھنے کے بعد ڈرائنگ ہال جاؤں گا. آنها پارسال به ایران اومدن وہ پچھلے سال ایران آئے وہ سال آئندے به کشورشان برمیگردن. اور نیکسٹ ایئر اپنے ملک پلٹیں گے. اپنے ملک چلے جائیں گے. پلٹیں گے برمیگردن. مادرم قبل از شستن لباسا میری ممی کپڑے دھونے کے بعد اسے پریس کرتی ہے. مادرم بعد از شستن لباسا میری ممی کپڑے دھونے کے بعد آنها را اتو میزند. پریس کرتی. ما قبل از خریدن لباس آنها را انتخاب خریدنے سے پہلے کپڑوں کو چوز کرتے ہیں. بھلے یہ بات لڑکیوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ خریدنے سے پہلے چوز کیا جاتا ہے. بھلے خوب انشاءاللہ پردات کتابی بنویسی دو بیاید انشاءاللہ. وصلی اللہ علیہ این درس 12 تمام شد. یک شنبه هم امتحان داریم. یاد شما هست امتحان نیمه یک شنبه. امروز چند شنبه بود؟ امروز یک شنبه بود. یک شنبه بعد یک امتحان نیمه داریم. وصلی اللہ علی محمد بله وصلی اللہ علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آله محمد.